علاقان تاخو فرصتش برامونه خاط سکنه هاد سی روز هی دوا میدن اراده نتونم خیلی خوش بیا زاتونی با مشاهده خبره کار شکنی خونونه لند کن دنیا مامان بیا لیلا نمره ندارگاه نمره لیلا ندارگاه نمره ليش لا تتبيني وين لیلا؟ بار خوبی؟ آمد خسته نبود آمد شکاست شد؟ آشکاش چه خارج حالا کردن اصلا زندان؟ همون زندان نیست همون دارگاه بیرون داخل دارگاه برید؟ بچه دارگاه چیه؟ بیانی رو خسته باشید يا زول اتسكن بری رفاش شد اومدم از زندگی بیرون کسی در نکیره میشه تو سرتن تا دارگاه بچه؟ بچه؟ داده چیم ابو تخوش محکومی وقتی گوی خواهم وزیران و بونگی ترش علاقان تاخو فرصتش برامونه خاط سکنه اصلا ملایه مایچ باش ازاد شده میتونه به خیانت بکنی شاید هم زندون یه خورده عاقله بویی یا پشیمونه بویی هم نسی بود نه ابوالفر بچه هم سن زیاد ناری اینو نستو خیلی خرده مایش نارون بیخزی خیلی خرده خب باز بیا مامان نمیره خسته و بیست و قدم دفتر و منی دفتر بیست و بیره آراست نخواشه اتسكن من نمی کوسنده لو بگو بدی پاشی کنم شما خسته با بیدی يا مو شكال ما شكال شيء نعمر نسي زمان چه زندانه؟ ورد ريشة مرة اتسي بو بو بونتی چه؟ از پشیمون هم میشه بونتی چه دیدم؟ اون دیدم چه؟ يجي ليلى يقولوا بتسش نيخام بتسش ما بتسش نواسي بچه میخوام دیدم چه خوام؟ لا خش خام بتسش يا عفوا عزیزم میمانی زنده ایمان ما بخاطر خلاص نجي اصلا خلاص آراست تیمو بیبی تسيب طبخ تسيب ما خود بنز خالی پتو نامو بچه مدرسه توی آستو اماریت بس تنه میتونی نخواهی حضرت این گیتی و قاضی گیتی و داینا گیتی ليلى ولا داخل من لا ليلى ولا داخل میرم می کاره دیشه چه؟ میشه گفت آقای خانمی محکوم و خوش
یه به نظر با یه چی رفته دیوار چشید دیوار مخلی چشید همه چی رفته باید خانه می مشکل اون رفت گل چشیدی ماده هستن اما پرتی کنه استادیوم شو كلين يقا عم خيدي في أي كلين عم مثلا عم استديد كلين عم فراموش كلين إنشاء يكلين آیا دا بیو اون این دسته باید چی گردی ما بتصير غير ما أنت بخير بيو ما بيو یه میره نوشان همه بيا بتاعي كده قبل ما تقوم بيو بسی تا بسی میره چشم اینا بدبخت شد إيه بیره اعتراف تا بخیر چون بخیر میرون بخیر گفته و صبح دارم ما زور نخدیم تا زور نخدیم چی که یادم؟ ستة أغسطس اللي أنا ولا لا وكو ستة أغسطس اللي أنا ولا أما بوز لها صايد لونه سعادت دیکنه از صبح تا به خسته و بیرون آرا دست بیاو بسوی بخیری دستانه کنی بیدم یه دستانه که بمشه بمشه خوب بمشه بمشه تامی سبزی با پاکی دیگه خسته دیگه خسته لیلا شانس شتنون میره خواهی جواب بابا خواهی خواهی دیگه خواهم کوهستان دیگه خواهم نمون کوه بجنم کوه کتسی بکنی به سرما و این دیگه نمون بهتر کنم نه من اصلا میخوام رئیس رو دوست داری برام نه من دوست دارم اصلا برم مثلا آراز بیاد اصلا آراز کنم دوستی بچه سوسته آسر بکن ببخش دنیا پس اینجوری است معمولا همه هی بشینم با دستم بردش داخل یه پروانه چسبی داره اصلا پروانه چسب نیست پروانه چسب نه استناد آزارم کنی اگر اوپنات خیلی ایده خیانت لیلا زنبسته نکنی لیلا مریض واقعش نکنی آراز یا اگه میخوام برم اونجا منم کلبمت کو سم الیچی رو باستم زوسه که چیزا مثلا الیچی رو باستم والا لیلا ناس اول فرض چیزی میکنه نه باپرم اول فرض خودش از دو کارشان نارو ما بابرم منم کلبمت کو مامی بیمی لیلا چه کنیم تو تا ما به یه شوی یه سبزی یه لامه ما دیگه بکن زندگی کو ما مثل مقطعی با تو اما الیچی رو باستم نه لیلا ما اصلا تشنه بود انشالله با پزم درست استخدامی فکر باید مستعماتو کلا رفتی سرمانیه بویه میتونم نمو کویل بیرون
سایه نیسوره همون زمان کنه اصلا دستوالت خالیه امکاناتی نداری چیز نداری استفاده نمی‌کنی نه پیلی نه چیزی نداری ben bir kariyetsi perakino. خواهی به آراز نجدوری که نتاعت برسته یک کام آراز نیست آراز بیاو عزیزم بیاو آراز بیاو الان مدرسه بدین شو جردی ایمانی بری به کتاتی هم براسی اون مشکی خیلی گنا داری خبره همون زاده واسو مشکی خیلی شد بردیم سیش از من بریم سیش تا نیست دو پا اوپازی کسیش خانه بردیم چه بود کنید اینه خوش هست خیلی کشید سیش داشت نبود سیش گنا داره ایگوی من تیم نشان بخوام از تیم نشان بیام خبره تبره استریس سیدار نشان که خونه مدرس کردم تبره استریس دی قصهش خوش میره گناهدار امره کمه چشکلی سیدار گناهدار بارد سیسته این دستش سیده حیفه بیو این دی خرگوشه آه دا بیو بپیس خرگوشه دیگه بدی رب سرسی کنه بریدش به نظرم مشهد هم موادیه همین اشاره خوبیه نه چرا لاغر چیزو اینگار معلوم اینگار موادی چیز هرچی لاغره این ما ادش تومات دی مردم آرا آقا نوادی خرگوشه از ماشه آرا بیو بریم کوچه بیو زود آره بریم ماشی از از بطه بیو بیا بخیرم بیا دردتون همین ایرانه تبره چیزی مشکی ببریده نزن که رسیده دهده همه کنته مبریده برای چی که تیمون جونوه گناه داره گوسفند خونه نشنی رسم برای گوسفند دیو خیلی داره دنبال سر دیو خاطر است که به راه دیشی راه دنبال تو جاده یا گوسفند چرا زنده است که هم برای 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 کس زنده بخیر گوشه دیگه آز بیا جونو چی لیلا بود توی امیرا اسمی کنی لیلا نه لیلا داخل برای تو لیلا آسری؟ ها؟ سری؟ آقای بالای دفاعت چی؟ من به غازه بخون؟ بیا دیگه دیگه درس راحت رو بیاره درس بفرست هر سی روز هی دوا درگیری یعنی چه هر سی روز برای کلی نه بابا اسکی تمشکی نه داره میری تابرات سیدا کتی کوی نه یادته بیا بیا یه خبر تاته سیدا استر سیدا بزنیم برای تشکیل آن دارم که من تشکیلی زن بستن
تطول شو ده لا هذا آره دو پاستان شو میام سوسی چه سیلام نه سیلان نه تو نه کتونه تو نه بگم بابا بیا برا نس آره زغال آراز بونه یا بیا شيء بابا بس بابا وجنا زي خمتي چی قرار داری؟ مینو؟ بله بیا پایین برسه بیا پایین بیا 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 میخوشه بله هر کی آدم اشاره تا بردش ما می‌خواستیم Prego, ora zovamo. Io. Adesso non sta. Lo volevo fare. Ci. ايوه الشجره ايوه الشجره ايوه الشجره همین اونشه نه؟ ها؟ اینجایی تشنفر درست شده سشه داری چه سیدیسی رو؟ سیده؟ بعد ماشین چونه اگر دونه مری خوبی همین این تو زمین دامو صاحب زمین کسی چه می‌دارد تو نشان نمی‌دهد به خاطر اینکه بیاد خاطر نیستی بیا داخل کاری سلامتی ما رفته بودیم خونه همسایه آفتش سلامتی؟ در مورد همین زمین یه خورده یه مبلغ پیلی برام باقی پیلا برام گفتم پیل نارم یه خیلی نفسیش کار کنیم یه خورده مبلغ این زمین چند بخواه داخل راست خبر هم من داخل لیلا خموش میگه کابر استیدام شد و چی شده همین میرن سفر وقتی دارگاه بریم اشکاش چه؟ حالا شما برید داخل حالا شما برید داخل بشینید ايش كاسه امي بفرما نه فلت خان فرما دیت آقای بعد نپایی بیا داخل مشکل نه آدی نخوری؟ فرما خان نه خدا بودی هنه بود حالا من کار شد من فاصله دوباره تغییر بیا داخل آدینا مجزی خال بیرو میشه بلشتم بیا ببین بخش صدا ما نکنه. واقعی ما مشغول کاری میتیم قشنگ تو پذیرایی تو ماشاءالله کاری که هر کاری که ما بیکاریم
ایمان بگی جنگ. ما هم این بنده خدا صاحب زمین لیلا بری لیلا. خواهر بیاری بالا بشی. آراد بیا آراد خوبی. بالا بشی. خشومه. لیلا بشی لیلا. یه خدای با خاطر خواهد چه دیگه نیستی ابوالفضل؟ وقتی رسیم دارگاه کنیم شکایت چه دویم؟ نگه شکایت شمت کالا شکایت شده دستمال زیر داشته ما خمين نقول من الكفار وغم وناخذ من رايتين لأنه وغم تاشي كده خالص سنة أبو طالب كاشي ده أصلا حتى شيء بعد من نيجي شيء كده تخلي آدم موجود لا خلاص ما شو شنو ديني خلاص هذه هي مغنى التاشي المعدني وديه أبو طالب بدون آزاد أنا بوقت يعطيني لا در خواست داخل یا پامه خواست کنه اصلا میشه. نازیه چیز ما در خواست داخل زمان بچه نه ما آراز بیو بیرو أمورا بيو خلاص آره فقط سکان یا مهم هذا هم مصادره کار کنیم اولش یه خورده مبلغی زمین هست کمترمون بسونه یا بودن حساب دوره بیا ودیه میران لیلا. یه خورده فکر کنم سرش تحصیل نیست یه خورده خوش بیاد هی داشت التماسی چی که بابا نظر نبره گفت نه برو داخل زنم خوب کار کردی دیگه چی برو داخل زنم همون شهرنده همون بنده خدا صاحبکار کسایی یه وقت دست و ناراحت بود کارتی انجام بود تو برو سر کارت تو برو سر کار خیلی مشغول بود ها تو برو سر کار نه ما ایریم امام زاری بود شما دیگه ما گفتیم سیلان و آراد ببینیم و بره دست در نکنه وقتتونه وقت پذیرایی کنید آقا شاید بله لازم بیرون کار دارم باشه بفرمایید لیلا لازم بیرون کار دارم اون در پول کنه در پول تنامی نه میوه آراز به طرف آراز اوتیل بزنه امیری تیخون باید کتاب زنده کن. حالا مخ سعی تبار امیری دو خبرن نمو کل بخون شد کوی او رو نخواهر که دور کسی چه. تاخ ایده ختم ایرو ایده تابت سر خواهر مقدر تنهایی دیانتی کن بود. همیشه خوب روز یاد سری مزنه. ایست تو واسه میرم تو چه ابوالفضل سن چیزی به تا یه چند روز زندون واسه داوریم چه تصمیمش عوض نیبوی دست کایلش برداری ولا تکنو اصلا امیری نونی زوره لبنان خوبه. نه امیری دی نه زوره امیرم میگه جدیدن با دیگه خوبه خانم. ولی ما دکتر حقیقتش به نظر اون بایستی که سیدا به نظر خیلی بهترسی کنم حالا چون روزی پخواست آدم رفت آمد نکنم فقط روزی هم یه سیدا زنی میرم نه دونو حالا هر طور خودتون مایلین خواستم رم نمو کل بخون و که اصلا نه امیری دی نه زوره دیگه ایمانی دی اصلا ایجاب روی حالا هر جور خودت سلا سالا تا که شیدونی ما با اول فروش رو بو منت سیکنو باش بعدش هم لیلا خانم حالا این بنده خدا صاحب زمین نام کار داره برم کارش انجام بدم یه وقت دست و کارت ناراحت برسم زامنی بود سلام ایمان علیکم. هم وقتی هم نه لیلا دیگه خبره کورتو باش سلام اخبره بی خواه خستی خم امی برنسی که دیمو مشکی که نداری که یه سریعت دیمونه چی کنی بعدا هم خود با مرشاد دیرنتش دست هم زام کنی با مرشاد نه، مخابره نه. کار شکنی آراز آره ایدون واسه تیخون دست در نکنه هم تا تشریف با ابوالفضل مشخص و بود زدن یاده ها خب بیا از این دست رو چیش نفتم توی با ابوالفضل چنو رو بیدیه خیلی ناراحت پارسی سخ من
نوتی که مثلا یه دفعه ابوال فرض ایتونو بریسی کاری انجام بری اونو والا اصلا بروتی ها آراد ذات بیو من میمه بخطا چه جاته آراد میمه بخطا ها اصلا کارش ها امی ایلا خاطرشی خاطرشی دست در امی نمیره گنده جای چند خیلی اینو بیره ناراتا بیره و دست نه آنچه الان ابوالفضل رفته زندان خیلی خوشحاله الان خوشحاله نه گم بیلش چند روزی تایم واسه تا یه خورده رویش عوضا بویه نه مانی که ماسیم یه سکون دیگه مک اگه سیمن معلومه دست در نکنه شیطون خواهد جان چند شیطون تایم بکی واسه تا شیطون. رویت عوضا بویه لیلا تبرک لیلا دست در نکنه والا نه امی خیلی نه زوره امی نو زوره اصلا قبول نکنه زوره ایگه باید اصلا تیم بود گفتم خواهرم تایم بویه چند روزی به خاطر دست کاری در که نکن. ابوالفرز از شیر دی دست در تیم رایبوریش تیتا خیلی نمی هلی تا اومه اینا بکنه میتابه چیکین تیمش که واسه دا باش. نداری واسه دا تو شامپیون دا کار سرکشون امیر تو چیه؟ قشنگ یا میخواد یه همون اندازم ببینش بستی خوبه امیونه خوبه خیلی قشنگه یا یکم شیعه بیناسی آشپزخونه میشه بیناسی همون میشم بشین نه میخوام یه تو طبقه چیه؟ دراخش بدی بسازم بز میخوام یه بیچی طبقه دراخش شما این بسازم ابوالفرز و آراز یه طبقه سی آراز یه طبقه شما سیخش ابوالفرز فعلا ابوالفرز مازیانو آزاش کنجوری نیست چه کاره بیکنه بعدش هم خدا بزرگ نه خوبه دست جانه که تام خوبه تاخت درست شده بارد شده بهتر زودی که کوهستان بیدیم سیلا بینه حلال کن بینه گذشت کن حلال زنده امی والا دی ما رفتیم دست در نکن سلامت بوش خدا حافظ سلامت خواهم ولی کاش تیما سیری بود چند روزی دست در نکنه کار مازم خود بود مازم آرامه ما کل سیمان لزه خود کار بین چسی تا میشوم یه چی گفت دست در نکنه دست در نکنه بوش خدا Oj, gnada, sei que tu também. Dlaczego? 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 خواهی بک بیا برو سلام برو بشی برو بشی او نوادی او نوستیش او صندوق خود بزن بده ها شروع شویه
رو الان سیر ذات چسیدی ها خب سر تاچ صوتنی آراز بابینه و بوی سرستن دیدی Sai, sai! Bra! Bra! Brati, bra! Bra! Koşlarına o da çok zansın ida. Çesini abram tu. Hatta ruzi amire ta tu han busta. Mira me potne? ها لیلا لو پتنه دفعه جمع کردن بیتر رو میبخشینیده هم شروع یا بشازی شو بشازی تا اینه تابعی میشه و بریم لیلا آناز هم ماشه خوره یه اون همینی داخلی لیلا Non salte loro? Cosa şu?
نه اشغال که اشغال شد بینا بینا داری سرش خیلی بینا داری سه برو اونونه لعنت کن برم دینا بره باید تبره دینا باید تبره نه میگه ماست بیا برای نبینه واسه بیا امیری خواهم میزاواستو آراز خواهی درا بیارش خواهم میزاواستو بیا بیا برای دینا خواهم میزاواستو تا سر رو تا منسی بویی زیاد مکی بیا بالا تبره والا دینا همه باید گناه داری یو چه فایده یه چی بهمش بخری گناه داری ابورتات خلاص زندان یه هم رفته زندان بهتر بیا برای تو رو میزنم بیا تبره بیا برای در دشه باید تبره برای در باید تبره یو دینا بعدی پس ماشین نداریش تا صدای تا قشنگ درست شدی صدا كما تحسنتي كما تبغى تمشي لا أتاخ ببي كمش عصايش عصايش نو خاص كده ببي كيش ولا تتموت بيني ما خدت كل ما يخص اي خلاص اي خلاص اصلا لا توصي مرتاح لازم حقش تبغى مثلا لا توصي أنا دام خير باصي خري مصنوعي انت خلق انت دنيا بتشوف سيدات سيدات تعلم اللي بوش وتاني بيتزا ممكن تحط عيد بتاع وصلت كمان اه